سلام، مستر سیگنال هستم. به کانال یوتیوب من خیلی خوش اومدید. این ویدیو با بقیه ویدیو فرق داره چون همزمان براتون 2 تا سیگنال ارسال کردم و هر دو سیگنال در 1 ساعت و زمان مشخصی براتون ارسال شده. سناریوهاشون یکیه، خیلی جالبه و تو این ویدیو میخوایم بررسی کنیم ببینیم چرا این 2 تا سیگنال رو براتون فرستادم، چه استراتژی چه داستانی پشتشه. البته ما میدونیم که با استراتژی F25 ترید میکنیم، اما با اون حالتی که تو ویدیو قبلی بهتون گفتم حالت متفاوتیه، اونجوری داریم الان ازش استفاده میکنیم به خاطر شرایط بازار. بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده و قراره به کجا برسیم و آخر ویدیو هم که نتیجه معامله رو میبینید دیگه. وقتی اینکه این ویدیو براتون آپلود شده داخل یوتیوب، نتیجه و همه چیز رو داخل همین ویدیو میبینیم. بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. اول از همه بگم که امروز روز دوشنبه، ساعتم 7 عصر به وقت ایران، 28/4/2025 و همونجور که داخل تصویر هم دارید میبینید، سیگنال اول رو من معامله شورت اتریوم رو براتون فرستادم ساعت 6:03، تقریبا 1 ساعت پیش براتون فرستادم و این تصویر معامله است و سیگنالی که دارید میبینید در چه حالتی بوده زمانی که فرستادم و چقدر فرصت داشتید که فعال بشه این سیگنال رو بگیرید و بعدش فعال شده معامله. حالا میبینیم. و سیگنال دومونم روی BNB بود، معامله شورت، نقطه ورود، تارگت هامون، استاپمون، ریوارد 3 رو برای معامله BNB انتظار داریم و برای معامله اتریوم ریوارد 2 رو، یعنی در نهایت ریوارد 2 رو ازش میخوایم. و ساعت 6:48 معامله اتریوم، سیگنال اتریوم فعال شده، معاملهمون فعال شده، میریم روی چارت میبینیم. ولی معامله BNB تا این لحظه که دارید روی تصویرم میبینید نزدیک به نقطه وروده ولی هنوز فعال نشده. معامله اتریوم فعال شده و یکم هم داخل سود این MA25 که باش کار داریم و داخل استراتژی F25 خیلی برام مهمه. داریم میبینیم که فعال شده. در این حالت نمیدونم تارگت بزنه یا استاپ بزنه، نمیدونم، ولی بررسیش میکنیم با هم دیگه. این کانال تلگراممون بود که توضیحات کامل بهتون دادم، لینکش هم داخل دیسکریپشن هست، میتونید داخل کانال عضو بشید به صورت رایگان و در لایو ترین حالت ممکن از معاملات استفاده کنید. حالا یا میخواید آموزش ببینید فقط نگاه کنید، یا اینکه میخواین معامله کنید واقعا با این سیگنالا میتونید استفاده کنید. بریم رو چارت بهتون بگم داستان چیه و قراره چیکار کنیم. اول از چارت اتریوم شروع میکنم که معاملمون هم فعال شده. اینجا اتریوم یک کانال و الگوی پرچم میتونست باشه. حالا اینجا یک روند صعودی رو شروع کرده بعد از این حرکت اسپایکی که اینجا داشته. چرا من معامله شورتش رو دارم میگیرم؟ به خاطر این روند نزولی که در گذشته داشتیم و تو تایم فریم بزرگتر، تایم فریم روزانه، هفتگی روند نزولی داشته و این بالا اومدنه صرفا میتونست یک اصلاح باشه. و با توجه به اینکه اینجاها ما ضعف خریدارها رو دیدیم و تاییدیه ریزشی رو دیدیم، طبیعی بود که من بخوام معامله شورت بگیرم. اینجا نکته داره، من این خط قرمز رنگ رو پاک کنم که با MA مون قاطی نشه. اینجا فقط میخوایم بگیم که شکسته میشه و همچین سناریو رو داریم. همونطور که میدونید داخل استراتژی F25 ما نیاز به یک باکس داریم که باکسمون شکسته بشه و بعد از اون پول بک رو ما میخوایم ترید کنیم که پول بکمون نقطه‌ای که از فیبوناچی به دست میاریم باید همپوشانی داشته باشه با MA 25 که الان MA ما اینجاست، یعنی تازه داره قطعش میکنه. یعنی ما اگر بخوایم با اون روش بریم جلو باید صبر کنیم این شکست اتفاق بیفته، بعد فیبومون رو بندازیم، پول بک رو بگیریم. اما چون بازار تو شرایط حساسیه و ممکنه به ما اون اصلاح رو نده، پول بک رو نده و سناریوی شکست این خط روند، این پرچم، هر چیزی که اسمشو میذارید، هر جور که میبینید این اتفاق داره پیش میاد، به خاطر همین ما با اون حالت دومی که داخل ویدیوی قبل یوتیوبتون گفتم، قبل از اون پول بک، قبل از اون شکست وارد میشیم، ریسکشو میپذیم و قبلش وارد میشیم و اینجوری معامله فعال شده برای ما. دیگه صبر نکردیم ببینیم اول این خط روندمون شکسته میشه. این باکسی که اینجا داریم، من باکس هم براتون علامت بزنم، این باکسی که اینجا داریم اول صبر نکردیم باکس شکسته بشه بعد پول بکش رو بگیریم، نه، همراه
نقدینگی که بود همراه اون حرکتی که داشت میرفت به سمت کف باکسمون، ما ورود کردیم، یعنی داخل کف باکسمون ورود کردیم. اینجا اگر ریسک ما اینجاست، اینجا اگر باکسمون فیک شکسته بشه، اگر اینجاها شادو بندازه، خب ریسک استاپ خوردمون خیلی بالاست دیگه. این ریسک رو پذیرفتیم. این خودش یه استراتژی، یک سبکه. البته استراتژی که همون استراتژی F25 رو داریم ترید میکنیم، فقط حالت دومشه که بهتون گفتم باید تسلط بیشتری رو استراتژی داشته باشید و داستان پرایس اکشن و اون روانشناسی بازار هم حواستون باشه، چون واقعا الان بازاره تو شرایط خیلی حساسیه. و دیشب هم من براتون استوری گذاشتم، گفتم منتظر ریزش بیت کوین باشید. الان بیت کوین $93,000، دیشب $95,000 بود. بهتون گفتم جاییه که میتونیم ریزش رو ببینیم. اما در مورد نقطه خروجمون که اینجاست، من یه چیزی رو بهتون بگم. دقیقاً همون سناریوی استراتژی F25 رو که بندازیم اینجا، اگر روند صعودی باشه و این ریزشی که ما داریم میگیریم صرفاً یک اصلاح در این روند باشه، ببینید اینجا ممکنه ما یک کانال صعودی داشته باشیم که من فیبوناچی رو پاک کنم. این ممکنه یک اصلاح باشه در این کانال و نقطه خروجمون خیلی نقطه خروج منطقی و خوبیه. ریوارد دور هم میتونه برای ما داشته باشه، ریوارد خوبیه. ممکنه اصلا این کانال بشکنه بیاد به سمت پایین، نمیدونم. ما میخوایم اینجا خارج بشیم، کاملا منطقی، کاملا رو حساب کتاب طبق استراتژیمون و با استراتژی F25 و فیبوناچی که اینجا داریم نقطه خروجمون رو هم ست کردیم، یعنی روی 0.618 تقریبا، یکم پایین ترش من گذاشتم، نقطه خروجمون رو ست کردیم و باید ببینیم چه اتفاق میفته. نمیدونم واقعا سود میشه یا نه، ولی امیدوارم یه تارگت خیلی خوشگل رو بزنه بعد از دو تا استاپ. فکر کنم بعد دو تا استاپ پشت سر هم دیگه وقتشه که این برامون تارگت بزنه. امیدوارم همین اتفاق بیفته و دو تا ضرر قبلی رو جبران کنه. اما روی چارت BNB، سیگنال BNB مون یکم چارتش متفاوته، به اون تر و تمیزی چارت اتریوم نیست، همونجور که داخل تصویرم دارید میبینید. BNB هم یک کانالی رو اینجا داره که من براتون خطش رو دارم میکشم و بعد MA رو خاموش میکنم که بهتر ببینید. همچین کانالی رو اینجا داره، میتونه تو همین کانال حرکت کنه به سمت بالا بره و ما مجدد مثل همون سناریویی که روی اتریوم داشتیم شکست این رو داریم معامله میکنیم و ریزشش هم میتونه تو این کفی که اینجا براتون علامت میزنم تا اینجا هم پایین بیاد، ولی ما اینجا یک ریوارد 3 میخوایم. چرا؟ چون ممکنه یک اصلاح مجدد مثل چارت اتریوم، یک اصلاح در روند صعودی که شروع کرده باشه و نخواد خیلی بریزه و این کفی که اینجا داره دقیقا این نوکی که براتون مشخص کردم تارگت ماست و اینجا میخوایم خارج بشیم و ریوارد سم ریوارد خیلی خوبیه برای ما. اینجا ما استاپش رو یکم به قول بچه‌ها ریسکی گذاشتیم، یعنی پشت همین سقف گذاشتیم، بالاتر هم نذاشتیم، چون انتظار حرکت خیلی پرقدرت دارم براش. اگر بخواد اینجا بازی کنه میتونه اصلا فیک پش کنه بره بالا و من این ریسک رو پذیرفتم. استاپش رو یکم کوچیک‌تر گذاشتم، مثلا استاپ مطمئن میتونست اینجا باشه، دقیقاً پشت. من دقیقاً پشت اون نذاشتم، پشت این کندل گذاشتم، چون همین یه دونه کندل خیلی برام مهمه. اگر این سناریو میخواد اتفاق بیفته باید خیلی پرقدرت بره به سمت پایین و اینم همچین حالتی داره دقیقاً. حالا دقیقاً که نه، تا 80% میتونم بهتون بگم شبیه چارت اتریومه و داخل استوریام برای بچه‌ها گفتم، بچه‌ای که پیج اینستا رو دارن حواسشون هست، گفتم یا دوتاش تارگت میزنه یا دوتاش استاپ میخوره، به احتمال خیلی زیاد. این ویدیو با بقیه ویدیوهامون خیلی فرق داره، چون دو تا معامله همزمان داریم، دو تا سیگنال همزمان داریم و توضیحات هر دو معامله رو بهتون دادم. نمیدونم هم تارگت میشه یا استاپ میخوره. کاری که خودم کردم اینه که معاملم رو تقسیم کردم، یعنی سرمایه‌مو رو بین دو تا معامله تقسیم کردم. اگر میخوام 0.5% ریسک کنم، 1% ریسک کنم، هر عددی که خودتون دوست دارید ریسک کنین رو هر معامله، اونو توی دو تا معامله تقسیم کردم و اینجوری ریسکم مدیریت کردم و دیگه نگران نیستم. فقط میبینم چه اتفاقی میخواد بیفته. معامله رو ست کردیم، ست اند فورگت. حالا من به خاطر شما چون باید ویدیو ضبط کنم و
مرتب آنلاین براتون آپدیت بذارم مجبورم 4 تا چک میکنم با گوشی. اما معمولا یه کاریش نداریم دیگه، ولش میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته، بعد چند ساعت میایم نتیجهشو ببینیم به چه صورت بوده. من برم و بیام پارت بعدی میخوام نتیجه معاملات رو براتون بذارم که چه اتفاقی افتاد، زود شد، استاپ شد، چه اتفاقی افتاد و نتیجهشو ببینیم چه اتفاقی افتاد. این ذهنیتی که من روی معامله دارم، استراتژیمون و تحلیلی که داشتیم ببینیم درست کار کرده درست کار نکرده، چه اتفاقی افتاد. بریم و بیایم. نتیجه معامله باید جالب باشه و امیدوارم که دست پر بیام پیشتون و ببینیم که هر دو معامله تارگت خورده. تو هر ویدیو دارم اینو میگم ولی فکر کنم 2 تا معامله پشت سر ما استاپ خوردیم. داخل سیگناله یکم کم شانس شدم. معاملاتی که دارم سیگنال میکنم استاپا داره میفته داخل سوشال مدیا و دارم براتون ویدیوشو میذارم. یکم بد شانسی آوردم. ولی بریم ببینیم این ویدیو چی میشه. تاریخ 29/4/2025 ساعت هم 2:53 به وقت ایرانه. اومدم با پارت 2 ویدیومون، نتیجه معاملمون. معامله BNB مون فعال نشد، کنسلش کردیم، بهتون میگم چرا. و معامله اتریوم که استاپ خورد. استاپ واسه من دردناکی بود و اون اتفاقی که گفتم 1% ممکنه بیفته و ریسک ما تو همون اتفاق افتاد. و خوبه البته ببینید که وقتی میگیم همچین چیزی ممکنه پیش بیاد، خب 1% هم باشه ممکنه پیش بیاد و اینکه آگاهانه اون کار انجام بدیم خیلی مهمه. اما اول کانال تلگرام بهتون نشون بدم که یه اطلاعیه و هشدار داخل تلگرام براتون گذاشتم که شروع کردن با عکس من، با اسم من، با اسم مستر سیگنال دارن پیج فیک میزنن، واتساپ و تلگرام بهتون پیام میدن، شماره‌های مختلف. اینا من نیستم، اینا همش دروغه. لطفاً حواستون باشه. من اینجا آیدی اینستاگراممون رو براتون گذاشتم، چنل یوتیوب رو گذاشتم، کانال تلگراممون هم تنها کانالی که داریم براتون گذاشتم. لطفاً حواستون جمع کنید. من به شما هیچ گونه پیامی نمیدم که همکاری کنیم یا از این جور داستانا و تنها پیجی که اینجا گذاشتم اعتبار داره. اگر اتفاقی بیفته مثل اون پیجی که از دست رفت بهتون اطلاع میدم. بقیه پیجا فیکن، لطفاً بلاک کنید، ریپورت کنید و اصلاً به این پیجا جواب ندید، در جا پاکشون کنید، اصلا سمتشون نرید. همونجور که میبینید امروز صبح ساعت 9:51 من نوشتم که معامله BNB کنسل شد چون دیگه سناریو اون چیزی که میخواستیم اتفاق نیفتاده بود. رفتار بازار جوری بود که دیگه اون سناریو برای ما اعتبار نداشت و کنسلش کردیم. و ساعت 1:16 استاپ معامله اتریوم تاچ شد و با ضرر از معامله اومدیم بیرون. میریم روی چارت و بهتون توضیح میدم چه اتفاقی افتاده. اول چارت BNB رو ببینیم که چرا من این معامله رو سیگنال رو کنسل کردم. به خاطر این حرکتی که اینجا رو دیدین داشت میومد به سمت پایین، اینجا رفت بالا. این کندل رو میبینید، کندل سفید و الان کندل ریزشی که داره به سمت پایین میاد. اینجا دیگه استاپش برای ما منطقی نیست. حتی اگر سناریو ریزشی داشته باشیم بخوایم شورت بگیریم، نیاز به یک تنظیمات جدید داریم، نیاز به یک نقطه ورود و استاپ جدید داریم. مثلا استاپش باید بیاد این بالا، نقطه ورودش ممکن تغییر و به خاطر همین سیگنال کنسل شد. اینو ما معامله نمی کنیم. و اما معامله اتریوممون که استاپ خورد و باید از همینجا برگرده پایین، من نمیدونم، ولی سناریویی که من داشتم، چیزی که من میخواستم معامله کنم به صورت دیگه ای بود و اینجا اتفاقی که افتاد همون کفی که بهتون گفتم. اینجا رو میبینید چقدر خوب واکنش داد. مووینگ اوریج رو میخواستیم رد کنیم دیگه، با کندل خوبی اومد ولی خیلی سریع برگشت به سمت بالا و همین موجب شد که اون سناریو برای ما کنسل کنه و فعلا داخل این شرایط، داخل این کانال، داخل این سقف و کف بازی کنه و استاپ خوردیم. اینجا رو ما میتونستیم ساب کنیم، بشکنه پولبکش رو با اون حالت اول، حالت اصلی استراتژی F25 شکار کنیم، ولی خب با اون یکی حرفندی که بهتون گفتم که زودتر وارد میشیم با اون رفتیم جلو و استاپ هم تاچ شد. مووینگ اوریج رو میبینید که کار حمایتی خودش رو به خوبی انجام داده. یعنی توی این کف کانال اگر ستاپ لانگی میدیدید و لانگ میگرفتید کاملا منطقی بود، چون مووینگ اوریج 25 MA 25 اون که خیلی مهمه اینجا قرار گرفته بود. ولی ما سناریوم بر اساس شکست این مووینگ اوریج بود که
تحلیل اشتباه شد، اتفاقی که می‌خواستیم نیفتاد و استاپش هم خوردیم. در رابطه با این معامله و این استاپ و این ستاپی که شکل گرفت، من اینو بهتون بگم، استاپمون مشکلی نداره، این جهت معامله است که حالا ما میگیم خلاف جهت زدیم، خلاف روند زدیم، چون بازار داره رو به بالا میره، ما رو حساب شکست کانال و زودتر وارد شدیم، به خاطر این استاپ خوردیم. یعنی اشتباه از تحلیل من و شاید زودتر معامله کردن من باشه، شاید، نمیدونم. اما چیزی که من میدونم اینه که طبق استراتژی، خب ما یه پلن داریم دیگه. ببینین بازار و داستان ترید کردن مثل یک بازیه، میدونی ترفنده، میدونی استراتژیه. الان میخوای بزنی، با کدوم حالت میخوای بزنی؟ چی دیدی؟ دلیل داری یا نه احساسی داری میزنی؟ چون دلیل داشتیم، چون استراتژی پشتش بوده، خب استراتژی ممکنه اشتباه کار کنه، ممکنه شکست بخوره و نتیجهش میشه استاپ و این اتفاق افتاد، استاپ خوردیم. اینجوری باشه مشکلی نداره. ولی اگر اومدی احساسی معامله کردی، یعنی بعد از معامله به خودت گفتی که چرا من اینو گرفتم، این مثلا اصلا تایید نداده بود، یا مثلا با کدوم استراتژی من اینو گرفتم، این حالت پیش اومد، یعنی داری یه جای کار رو اشتباه میری دیگه. ولی اگر دقیقا میدونی چی کار کردی، مثل همین معامله که اول ویدیو بهتون گفتم و داخل استوری بهتون، استوری اینستاگرام گفتم که یه ریسک ما داریم، اونم اینه که تو حالت اصلی استراتژی F25 ما شکست رو میبینیم، پولبکش رو میگیریم، اما تو این حالت قبل از پولبک، قبل از شکست کانال ورود میکنیم، با آگاهی به این که این ریسک رو داریم که این ممکنه فیک شکسته بشه. همین شادوی پایین رو میبینید، همین حرکت رو میبینید، ممکنه فیک شکسته بشه و استاپمون رو بزنم. پس آگاهانه بوده. باید بریم سراغ معامله بعدی. داشتم به این فکر میکردم که خب من معاملات شخصیم بارها این اتفاق افتاد، اصلا 3 تا استاپ فکر کنم توی سیگنالامون 3 تا یا 4 تا استاپ پشت سر هم داشتیم. واقعا چیز عجیب غریب و هیچی نیست. تو معاملات شخصیم بیشتر از اینم پیش اومده و برگشتیم و معامله کردیم. اما وقتی سیگنال میکنی جنبه منفی داره و تو این فکر بودم که آیا ادامش بدم، ویدیوهاشو بذارم، نذارم. در نتیجه به این رسیدم که باید بذارم. این حقیقت این بازاره و چیزیه که من تو این 4-5 سال بارها تجربهش کردم، ضررهای پشت سر همو و بعد برگشتن و چقدر خوبه که بذارم ببینید. اصلا یه جا مثل یوتیوب شما ببینید یه نفر اومده 4 تا 5 تا 6 تا نمیدونم چند تا استاپ پشت سر هم گذاشته. برعکس اینو زیاد دیدین، گلچین کردن معاملات سودده رو زیاد دیدین، میشه گلچین کرد. ولی شاید بد نباشه اینو ببینید. بعضی از بچه ها تازه کارن، شاید فکر کنن فقط اونا چون تازه کارن استاپ زیاد میخورن یا نباید استاپ زیاد بخورن. نه، واقعا حالا تو چرخه ضرر که بیفتین که اصلا داستانش متفاوته، شاید راجع به این یه ویدیو ساختم، ولی این استاپ های پشت سرم واسه همه پیش میاد و فکر نکنید که مثلا فقط شماید یا مشکل از استراتژی یا به مشکل خیلی جدی خوردید. 3-4 تا استاپ، 5 تا استاپ پشت سر هم دیگه واقعا چیز عجیب غریب یا اونجوری نیست که بخواین خیلی ذهنتون رو درگیر کنید. اما افسوس که اون 2-3 ماهی که ما وین ریت 100 داشتیم، یعنی فکر کنم 3 ماه بود که ما همه سیگنالامون سود میشد. واقعا این اتفاق افتاد. اون زمان ما یوتیوبی نداشتیم، ویدیویی نداشتیم، این کارا رو نکردیم، ولی تو کانال تلگراممون هست، بریم پیام‌های قدیمی تر مال 6 ماه گذشته رو ببینید، روند سوددهی کانال و سیگنالا رو میتونید ببینید. ولی خب ویدیوشو نداریم دیگه داخل یوتیوب بذاریم. خیلی خوبه که ببینید کسی که همچین وین ریتی داشته، کسی که همچین کیفیتی داشته، الان تو یک مرحله هست که چند تا استاپ پشت سر هم خورد. این ور بازارم باید ببینیم. فکر میکنم این کاری که دارم انجام میدم از نظر شفافیت و آگاه سازی خیلی بهتون کمک کنه. حالا ممکنه شما نظرتون این باشه که من تحلیلم اشتباهه، من استراتژیم بده، من دارم بد کار میکنم. هر کس هر نظری میتونه بده و تحلیلای خودتونه. اما خوبه ببینید آقا اشتباهه،
اوکی، یه نفر اشتباه کرده، داره اشتباهشو نشون میده و میگه من چرا اشتباه کردم، من چرا این مسیر رو اومدم. اصلا از اشتباهات من درس میگیرید و متوجه میشید که اگر فلان مسیر رو برید مثلا ممکنه این اتفاق براتون بیفته، یا اگر این مسیر رو برید اتفاق بهتری براتون میفته. پس به نظر من این اتفاق مثبت و خوبیه و بار اول داخل این کامیونیتی داره اتفاق میفته، حداقل تو کامیونیتی ایرانی بار اول داره اتفاق میفته و من خیلی امیدوارم که این روندی که داریم میریم نتیجه مثبت داشته باشه و به پیشرفتتون تو زمینه ترید و آموزشاتون کمک کنه. یادتون نره چنل رو حتما ساب کنید، لایک و کامنت فراموش نشه. بریم برای معامله بعدی. حواستون به کانال تلگراممون باشه. سیگنال بعدی تو راهه.